نعمان ابن منظر پادشاه حرا یک ترجمان پادشاه را، ترجمان خسرو پرویز، ترجمانی که از فارسی به عربی و از عربی به فارسی ترجمه میکرد، گرفت حبس کرد و در حبس خلوت کشت. این شخص عدی ابن زید نام داشت. عدی ابن زید. سبب کشتنش چی بود؟ عدی ابن زید یک دشمنه داشت، یک شخصی متعصب، یک حسدبر، شخصی که حسد میبرد که عدی ابن زید با پادشاهای فارس در یک جا می نشیند، از یک سفرت عام میخرد. باره در نزد نعمان ابن منظر بدگویی کرد نسبت اما عدی ابن زید بیچاره. عدی ابن زید با نعمان ابن منظر مناسبت های خوب داشت. گفت که عدی ابن زید همیشه تعریف توصیف میکند که پادشاهی نعمان وابسته به من است، من او را پادشاه نگهش داشتم. همین یک ایما کنم خسرو پرویز رو از سری تخت دور میکنه، نابودش میکند. بیچاره اونا گفته بود است میگه اما این حسد بسیار چیزی بد است. لعنت بر این حسودا که بعضا اندیشه نمیکنن، بعضا جنایت های میکنن که در تاریخ داغش میموند. ببینه همین شخص ابن مقرین گفتن یک شخص است، ابن مقرین، عدی ابن مقرین. با عدی ابن زید حسد که داشته است، با واسطه همین حسد کاری کرد که نعمان ابن منظر به غضب آمد. وقتی عدی ابن زید نزد زن فرزندش آمد به حیره، هر سال 3 ماه رخصتیش میداد از پادشاهی ایران، اتپوسکش میداد است، می اومد است استراحت میکرده، با میرفت است پایتخت ایران تیصفون. بیچاره ای دفعه میآید که نعمان ابن منظر که خشم کرده بود گرفت در زندان انداختش. بعد فرمود در همون زندان بوقی کرده کشتنش. از همین حسد بسیار بسیار احتیاط کنه بچه. این نفسی پلید یک خاصیت داره که بعضا شخص میخواهد یا نمیخواهد اما حسد، بغض، کینه در دل جوش میزند. او پیغمبر را خدای تعالی خودش محافظت میکرد از خشم و غضب و کینه و بغض، اما دیگر مردم محفوظ نیستند. بعضا حالتهای میشود که شیطان آدم را وسوسه میکند، بیهوده و بهوده نسبت یک برادر مسلمان حسد میبرد، بدگویی میکند، غیبت میکند. این بدترین خصلت است برادرای عزیز. وای به حال کسی که حسود است. این بیماری حسد تبابت شونده نیست. حسود با همون حسدش میبره اخیر میره، یک تبابت داره مرگ. حضرت مولوی قصه میکنه در مثنوی شریف، میگوید آنیه که از خشم مادر را بکشت، هم به زخم خنجر و هم ضرب مشت. آنیه که گفتش که از بدگوهری یاد ناوردی تا حق مادری، هین تو مادر را چرا کشتی بگو، او چی کرد آخر بگو ای زیشت خو. یک نکسی به دست برادر رو 56 و 54 راه محکم کرده است. بسیار خواهش میکنیم، ما صدها مراتبه التماس کردیم همه کار دیگر تکرار نشود. صاحب ماشین نکسی 56 و 54 خواهش میکنیم تز ماشینتون رو بگیره که راه محکم کرده. یک شخص مادرش میکشد، با یک کسیت نصیحتش میکنه که آخه رود درگور تو حق مادریش پیش نظر ناوردی، تو نخون مادری مشتی پرتا بکشی، چرا کشتیش؟ گفت کار کرد کن آری وی است، کشتمش کین خاک ستاری وی است. این بدبخت گفت یک کار کرد که بسیار شرمندگی است، ایرا همون خاک اگر نپوشونش ایرا به هیچ وجه دیگه گناه ایرا پوشونده نمی شود. گفت آن کس را بکش ای محتشم، گفت پس هر روز مردی را کشم. این بدبخت گفت دایی برای شیطونی میکرد که انا فلان آدم بکش، انا فلان آدم اینا بای به دولت شده است بکش. برای گپی ایشیده من هر روز یک کس بکشم خونی مردم ده کلا بگیرم، کشتم او را رستم از خونهای خلق، نای او برم به هست از نای خلق. از او به همین را بکشم یا برای جانم خلاص شوه، این سبک نیست. به حضرت شرح میتوقعی کشتنی مادر، اگر مادر به هر شکل آدموده باشه ممکن نیست. آخی غرض از مادر چی است؟ حضرت شرح میتا میگن نفسی تست آن مادری بدخاصیت
که فنای اوست در هر ناحیت. همون مادری بدبخت این همین نفسی پلیدی تای برای همین انسان از نفسش نزدیکتر هیچی نیست. این نفس تا ای پدرت هم دوست می‌داری، از مادرت هم دوست می‌داری، از همه دوست می‌داری. قرآن که انم بدی و بدبختیت همه از حساب همین نفس است. هم بکش او را که بهر این دنی، هر زمان قصد عزیز میکنی. اگر تو این نفس نکشی، اگر تو این پیش راه حسد تا نگیری، از دست تو یک عزیز دیگه سالم نمیمونه. هر زمان قصد عزیز میکنی. از و این دنیای خوش بر توست تنگ، از پی او با حق با خلق جنگ. از روی همین نفسی پلیدت همین دنیای کشو در نظری تو اینقدر تنگ میشه. نه به حق درست میای به خدا، نه به خلق راست میگیری. ببینه تو گمانی که از فلان من کمترم، می فضایت کمتری بر اخترم. آخه 5 پنجه یک خیل نیست. بچه او هیچ کنه بده امروز فلان و بسمدان شده است، گفته این حسد آدم درون به درون می سوزانه. عدی ابن زیدش که یک صغیره فیسیم بد امروز ترجمانی خسروی پرویز شده است، گفته این بدبخت ابن مقرین تلخش کفیده است. خود حسد نقصان عیبی دیگر است، بلکه از جمله کمی ها کمتر است. آن ابو جهل از محمد ننگ داشت، از حسد خود را به بالا می گماشت. همین بدبختی ابو جهل هم بسیار دانشمند بود. این ابو الحکم تخلص داشت. ابو الحکم اصلا نامش عمرو است، ابو الحکمش میگفتن. هر دعوا و جنجال میشد است همین سفید میکرده است، همه رزبورو را همین حل میکرد. آدمای به عقل رزبورو حل میکنن. اما حسد این که خرش کرد، احمقش کرد. آن ابو جهل از محمد ننگ داشت، از حسد خود را به بالا می گماشت. بوالحکم نامش بده بوجهل شد، ای بسا اهل از حسد نااهل شد. اخیر ابوالحکم ابو جهل شد. برای همیشه کوشش کردن در کار که واقعا حسد در همه هست، اما کوشش کردن در کار که سریره همه حسد با عقل با فراست با ایمان بگیری، نگذاری که از او یگان رفتاری بد واقع شود. از روی حسد است که بزی میکنن، از روی حسد است که کارهای ناجا و نادرست میکنن، از روی حسد است که آدم فروشی میکنن. همه می از حسد است. قصه کوتاه، عدی ابن زید در زندان نعمان ابن منذر هلاک شد. عدی یک پسر داشت با نام زید ابن عدی. ای بیچاره ای ترسی جانش گرفت است، در حیره زندگی میکرد. نزد پادشاه اومد گریان و فغان کنان که پدر ما کشتن. اگر حجت دلیل هم نیست، ایره اثبات کرده هم نمیشه که چخیل مثلا نعمان ابن منذر کشت است. اگر بالفرض کشته باشه هم، اگر پادشاه ایران جایی که نعمان ابن منذر مانده است هیچ وقت پشتی یک ترجمان بیچاره را نمیگرفت، یا حکم کلان ماندگی پشتی ایره میگرفت. از اون خاطر بجای پدرش گرفت ترجمان تعیینش کرد، کار میکرد ترجمان. ولی بزرگان میگن دشمنت گر پشه باشد کمتر از فیلش مدان. دشمن اگر اندک هم باشد دشمن جوش بیا زهر شوی چه کنه. زید ابن عدی نسبت نعمان ابن منذر یک کینه سختی، قصاص پدرش در دلش هست. پدرش کشته است، هر کس هم باشد. وقتی که همون خاراکتریستیک را پیشنهاد کردن خسروی پرویز برای کنیز با سری صحبت اومده بکن. هر سال گفتیم خسروی پرویز همون موافق همون خاراکتریستیک نوشتگی کنیز برای خودش جستجو میکرد. در دست زید ابن عدی همون خاراکتریستیک را داد. گرفت خواند باید که این چند نسخه کنده به هر گوشه و کنار فرستاد. گفت شاها من به همین شکل صورت یک دختر میشناسم، به نهایت زیبا است، اما میترسم که پدرش نمیتده. گفت او کی بود است که من نمیدوده است؟ ولی او شخصی که دخترش من نمیتد مادرش تولد نکرده است. کی است او خودش؟ با گفت نعمان ابن منذر یک دختری دارد با نام حدیقه.
آن همین شکل صورتی که نوشته شده است در همین صفتنامه 100% همون موافقت میکنه، حتی عید خشوتر است. همیشه زید ابن عدی اندک دروغ گفت، بیچاره او حدیقه سبزینه بده است و او شکل موافقت نمیکرد، اما ایش زیرک میدونست که هیچ وقت پدرش حدیقه را نمیورد کنیز بده. کی میخواهد شخصی که پادشاه است، سردار یک قبیله بنی لخم کلان است، او مگر راضی میشه که دخترش همچه کنیز پادشاه برای یک سال استفاده کنه با یک قصد هدیهش کنه بره؟ میدونستی جوان مرگم که هیچ وقت نمیتش، از همون خاطر خوف نداشت که حدیقه را ببینه و بگه که تو دروغ گفتی. گفتم دختر نعمان ابن منذر عیناً به همین شکل صورت است. شاه در رو امر کرد مکتوب نویسه به نعمان ابن منذر که با مجرد رسیدن نامه من دخترت حدیقه را زود به پیش ما را بفرست. بیچاره نعمان ابن منذر در یک حالت غلطی، خدا چیکار کنم؟ مصلحت کرد، علاج نیافت، عذرخواهی کرد. آخه این تابع است، تابع پادشاه ایران است، خود پادشاه بود اما تابع پادشاه ایران است. مکتوب نوشت، خیلی عذرخواهی کرده، بعد در ضمن یک جمله را نوشت: این فی مهات العجم لمندوحة الامیر عن سودان العرب. معنیش چی است؟ در عجم این قدر آهو چشم ها زیاد هستند، آهو شکل ها، یعنی زنایی که چشماشو به چشم آهو میموند، شکلشو به شکل آهو میموند، آنقدر زیاد هستند که پادشاه بزرگوار را از سیاه چرده های عرب قانع می سازند. یعنی پادشاه ایران هیچ احتیاج به سیاه چرده های عرب نداره. این دخترها سیاه چرده اند، سبزینه اند، هیچ احتیاج نداره پادشاه. زید ابن عدی مکتوب خواند، اما جمله را خواند. با گفت نعمان ابن منذر بی‌ادبی کرده است. پادشاه گفت ترجمه که چی گفته است؟ شما ببینید اصلا مهن جمعش مهات گاوی یابایی و گاوی کهی را میگن. انتیلوپا، انتیلوپا، انتیلوپا بسیار چشمای زیبا داره، دیده؟ در زبان عربی همچنین مهن یا مهات گفته مادگاو هم میگن، یعنی گاوی مادا. این جوانمرد مادگاو ترجمهش کرد. گفت نوشته است که مگر همون مادگاوهای عجم برای تو کفایت نمیکند که تو سید زاده های عرب طلب میکنی؟ کلمه سودان این بیچاره به معنای از سواد گرفته است، سیاه یعنی سیاهک، مقصد سبزینه، اما این سود به معنای سید هم میوید. ای گرفت سید ترجمهش کرد، یعنی گفت که همون مادگاوات برات کفایه است، تو چی سید زاده های عرب طمع میکنی؟ وقتی این را ترجمه کرد در نزد پادشاه خون در سرش زد، گفت نعمان ابن منذر را بگیره بیوری. آخران پادشاهی حیلکی هست، برای همون قصهش مفصل آوردیستم. بیچاره دیگه در تشویش ماند، میدونست که اگر برم یگون بلادا گرفتار رو میکنم. حالی نمیدونه که تو کدام درجه مسئله جدی است. به هر وجه نزد قبیله آل شیبان رفت و با سردار قبیله هانی ابن مسعود که یک جوان مردی بود، فرزندای خودش مال و اموال خودش به امانت گذاشت و خداحافظی کرده. آمد نزد پادشاه، به یک روایت پادشاه گرفت در زندان پرتافتش که در زندان مرد، بر روایت دیگر که شاید درستر باشه در زیر پای فیلها پرتافتش. فیلها لگد کردن، کشتنش، پچکش کردن. ببینید دشمن اگر پشه باشد کمتر از فیلش مدان، چی بسا می شود که یک مرچک احوال فیل بد میکنه. از همه خاطر است که بزرگان میگن اگر 100 دوست داشته باشی کم است، اما یک دشمن زیاد است. اما چی کنیم که در این دنیا با به دشمن هم نمیشید است. پس به همین پادشاهی هیره نیست شد. جای نعمان ابن منذر در ابتدا یک شخصی را با نام ایاس ابن قبیسه تایی گذاشتن. ای از قبیله بنی تی معروف است. قبیله بنی تی احمد شنیده، با نام حاتم تی احمد میشناسه. اما او بیچاره مدت زیاد پادشاهی نکرد، 1 سال 2 سال پادشاهی کرد.
شکست خورد از امو هانی ابن مسعود وقتی که خواستن زن و فرزندانی که را طلب کنن گیرن، امو حدیقه را خواستن که طلب کنن گیرن. او هانی ابن مسعود هم بسیار جوانمرد بود، از گفت این امانت است، من به شما تسلیم نمیکنم. بر ضد پادشاه ایران برخاست. در جنگ در یک موضع با نام زیقار نزد چاه زیقار بار اول در تاریخ عرب ها عجمی ها را شکست دادند، در همینجا مغلوب کردند. قشون ایاس ابن قبیسه طائی را که لشکرش از لشکر عجم عبارت بود. بعد از او دیگر پادشاه در هیره یک ایرانی را ماند با نام آزادبه ابن مردان بنداد. در همونجا دیگر پادشاهی کرد تا زمانی آمدن اسلام و تا زمانی آمدن خالد ابن ولید. و خالد ابن ولید همه او را چپگردان کرد و آخران پادشاه حیره، پادشاه عربی، به همین شکل صورت عاقبت اجلش رسید، دنیای فانی را بدرود گفته رفت. بزرگاست، استاد جنید، پیر جنیدی بغدادی و بسیار شخصی معروف و معتبر و بسیار پرهیزگار است، در تاریخ گذشته است. یک کنیزک خریده بود، همین روزانه میدید دویم هم کنیزک چشماش سرخ. بعد یک شب بر وقتر خیست، همین چکار میکرده باشه یک دویم چشماش سرخی خوبلوه، دید که کنیزک شب خوب نمیکرده است، ذکر خدا میکنه. یک روز نماز تهجد خواند و سری تماشا دوره که با خلوت دیگه دوره که چکار میکرده باشه. بعد دست به دعا برداشت. کنیزک دعا میکنه الها به حق همون محبتی که تو بر من داری مشکلی ها را ای سرم دور گردان، گناهام بیامرز. این سری دیگه طاقت نکرده، عالم اسلام های گفت جوان مرگ خطا نگو، بگو به حق اون محبتی که من به تو دارم، به خاطر اون محبتی که من به تو دارم. تو چرا میگی به خاطر محبتی که تو بر من داری؟ کنیز گفت ای خواجه، همین نشانه محبت نیست که تو سروری طایفه صوفی ها در خواب مستی و ما یک کنیزکی بی قدر و بی مقدار شب به عبادت خدا روز میکنیم؟ مگر همین نشانه محبت خدا نیست؟ هش سری سقطی پری بامداد رفت خون، کنیز صدا کرد گفت تو آزاد، تو فقط بندگی یک ذاتی بزرگ شایسته، بندگی خدا را. تو باید بندگی هیچ مخلوق نکنی. یک بار یک مزدی هم براش داد، یک مبلغی کلان داد که عذاب نکشه و در مشقت نباشه، فقط عبادت خدا را کنه. ببینید همین سری نداد، خدا داد با او را. سبحان الله، سری یک جا داده میتونه، خدا براش رسون، اما توسط به واسطه سری سقطی، به دستی سری سقطی. احفظ الله یحفظ که، حفظ که خدا را، خداوند البته محافظت میکنه، هیچ وقت را نمیگذاره که خور بشه. معنی الله گفتان سیبوی یعلهون فی الحوایج هم لدی، فی حوایج هم لدی. سیبوی یک عالم بزرگ نحوی است. کلمه الله وقتی شرح میته میگه الله از باب علیه یعله است. علیه انا که الله ذاتی که به او توجه میکنن، روی نیاز بیارن در مشکلی و در مشقت، در عذاب. یعلهون فی حوایج هم لدی، در حاجت هاشو مردم به سوی خدا مراجعت میکنن. گفت الهنا فی حوایجنا الیک والتمسناها وجدناها لدیک، یعنی الهنا توجه میکنیم، رو میاریم در حاجت هامو به سوی تو ذات بزرگ، التماس میکنیم، ترا التجا میکنیم و حاجتمون از تو میوبیم. گر ندیدندی هزاران بار بیش، عاقلان کی جان کشیدندیش پیش. اگر کرم خدا را، سخای خدا را، بخشش خدا را هزاران و ده ها هزار بار نمیدیدن، عاقلا شخصای عالم دانشمند اینقدر بندگی میکردن خدا را. بزرگوی هستند که سجده را بهترین حالت حیات خود میدونن. بلکه جمله ماهیان در موجها، جمله پرندگان در اوجها، گرگ و فیل و حیدر و اشغال نیست.
اشغالش همین شغاله. اژدهای زفت و مور و مار نیست. تمام حیوانا با ذکر خدا مشغولن، همه ذکر خدا میکنن، همه یاد خدا میکنن. همون مورچه خورترینه که برای زمستانش توشه جمع میکنه، همون ذکر خدا را میکنن. بلکه باد و آب و خاک و هر شرار مایه زو یابند، هم دی هم بهار. چجای حیوانا که حیوانا لااقل جان دارن، جسمهای منجمد مثل سنگ، کلوخ، باد و آب همه ذکر خدا را میکنن. تسبح له السماوات السبع والارض و من فیهن. هر چیزی که در روی زمین است، در 7 آسمان و 7 زمین است، همه تسبیح خدا را میگن، همه ذکر خدا را میکنن. و این من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحهم. هیچ چیزی وجود نداره که ذکر خدا را نکنن. اما شما میگه گوش نداره، شما عقلی فهمیدن او را نداره. جملگان کیسه از او بردوختند، دادن حاجت از او آموختند. هین از او خواهید نه از غیر او. ای مسلمانو، ای خدا بخواهید، از غیر خدا نه. آب در یم جو مجو در خشک جو. آب در حوض طلب میکنی، در جوی خشکیده که جو آب میوبی، ور بخواهی از دیگر هم او دیهد، در کفی میلش سخا هم او نیهد. از یک کسی دیگر هم که طلب کنی هم خدا میتد. اگر خدا راضی باشه دلی اون مرده که نرم میکنه یکون چید میتد، و ایلا نمیتد، خوکت نمیتد، میگه ندارم. آن که بر بی رحمتان رحمت کند، اهل نعمت را ولی نعمت کند. پس اذا سألت فاسأل الله. وقتی چیزی میخواهی، چیزی میطلبی، از خدا بطلب. و اذا استعنت فاستعن بالله. کمک میخواهی، از خدا کمک بخواه، از مخلوق کمک نخواه. این مخلوق کرای او را نداره که از او کمک بخواهی. از خدا کمک بخواه، انشالله با یک مخلوق میبینی که به امر پروردگار، به هدایت عنایت پروردگار یا یک کمکت میکنه، دستگیریت میکنه. او دستگیری را از خدا بدان. اذا سألت فاسأل الله. واقعا هر وقتی که در یک مشکلی و مشقت بغلطیم، فقط خدا کمک میکنه، دیگه کی کمک کرده میتونه؟ هیچ. شیخ علی طنطاوی، شیخ ازهر، در همین جشن امام اعظم خدا رحمتش کنه اومده بود، همیشه شرکت داشت، دیده بودینش. در یک کتابش ذکر میکند، میگه یک روز مسجد جامع قاهره در اومده، میگه به خاطر نماز ادا کردن. حالی وقتی نماز شروع نشده است، یک آدم نماز خونده است، نماز نافله شاید تحیه میخوند. همین نماز خوانی شدید، میگه در دلم شک غلطید در اون که آیا همین شخص طریقه نماز خوندن نمیدونسته باشه یا نه. بسیار با ترس میخونه، گاه کوشش میکنه رکوع کنه، بخچه راست میکنه. همین شخصی نو شاگرده که نو شروع کرده است به همین شکل. بعد نماز وقتی که سلام داد، در پهلو ششتم سلام علیک کردیم پتیش. و میگه سوالش کردم که برادر مسلمان هستی؟ گفت الحمدلله مسلمان. مسلمان نباشم در مسجد چیکار میکنم؟ میگه گفتم موقع تو در سینی 30 قریب رسیده، چه تو مسلمان و مصری هستی، از نماز خوانی دیده میشه که تو نماز یاد گرفته؟ گفت بله، روز دیگه است نماز بخونم. میگه گفتم چی سبب شد؟ گفت ما از خوردی در یک عائله اروپایی معاب تربیه یافتیم. یعنی پدر و مادر و اهل خانواده همه تربیه اروپایی دیده بودن، نماز نمیدونستن چیه. من خیال میکردم در تاجیکستان ما کسی نیست که یگان سوره ندونه. متاسفانه بدیم. فکر تعلیم نگرفتی، از کجا سوره را میدونی؟ از بس که میگه در عائله ما نام الله نمیگرفت کسی نماز نمیخون، کسی ذکر نمیکرد، هیچی نمیدونستم. به همین شکل بزرگ شدیم. مکتب عالی را در اروپا خواندم. اومده میگه در قوه‌های حربی مصر به حیث افسر کار میکنم.
воздушно десантный войска. ҳамин наздикӣ қатӣ мега як рӯз аз чӣ мепарем, аз чатр парашют. қудрати худои таоло парашют боз нашуд. запаскаша мекашем, мега запаскаш дар дастам меояд, канда шуда боз нашуд. аки дига дасту дилаи ҳама канда шудааст. ҳамин вақт бори аввал дар ҳаётам мега калимаи Аллоҳ дар забонам омад. یا الله استغیث بک، پروردگار رو به تو پناه میبرم. همیشه سخنم میگه گفته بودم که همون زپسنوی پاراشوتی که چیزش کنده شده بود کشوده شد. اومدم در زمین زدم، خداوند حفظم کرد. پام اندک لط خوردم که الحمدلله سالم ماندم. با خود اندیشه کردم که آخه خاک در سرت برای چی در بالای هوا نگفتی که یا وزیر مدافعه مدد؟ چرا نگفتی ای بوش مدد، ای پدر مدد، ای مادر مدد؟ شخصی که در حیات نام الله نگرفته است، در همون حالت مشکلی نام الله در زبان اومد میگه. حالی دیر نشید است میگه. گفتم هیچ نمیدونم آخی. یک همسایه را پرسکاو کردم دیروز، همه طریقه نماز خواندن، رکوع و سجده را برام تعلیم داد. انا میام مردم نگاه کرده و به ترس همه یک شخص از پیشم چخیله که نماز میخونه و من مثل همون نماز خونده بود. چیزی که او شبر میکنه ما خیلی شبر کرده نماز خوندستیم. بعد میگه خستم آغوشش کردم، از پیشونیش بوسه کردم که الحمدلله انا مسلمان شدی، مسلمان کامل شدی. کل شیء یرجع الی اصلی. انا باید برای ما و شما را همیشه عبرت باشد. میزنیم خدمت پایان، میزنیم بالا. وقتی که معین دقیق دونستیم که میبریم به الله گو میشیم. اما الله در وقتی سالمیت بگو، الله در وقتی ثروتمندیت بگو، الله در وقتی بگو که کامل هستی، قوت داری، دنیا را دوست می‌داری، محبت به حیات داری، محبت به مال و ثروت داری، تا اینکه پروردگار در وقتی تنگی و مشقت دستگیریت کنه. احفظ الله تجده تجاهک، معناش همیه احفظ الله تجده تجاهک. انا میگم خدا را باید ما محافظت کنیم. وقتی محافظت کردیم، وقتی در قلبمون کیبت باشه، ان شاء الله در اون صورت از کسی خوفم نداریم، خطرم نداریم. بعضی جوان مردا را میبینید چنان به تشویش میگردن. چرا؟ زیرا که میگن خدا داریم. من خدا دارم، چی پروا دارم؟ الله همراه من چی پروا دارم؟ امام حسن بصری را نزد حجاج آوردن. حجاج ابن یوسف ظالم. شما حجاج ابن یوسف میدونید نه؟ حضرت عمر ثانی، عمر ابن عبدالعزیز که مسجد ما به نام همین بزرگ گذاشته شده است، گفت اگر هر ملت با فرعونش بیاید، هر ملت با فرعونش یعنی با ظالم ترین پادشاهش، ما همه حجاج مون اگر پیشنهاد کنیم از همه فرعون ها فرعون تره. زیاده از 100,000 آدم کشته است، به بعضی روایت 120,000 آدم کشته است. تصور کنید. به درجه ظالم صفاک بود که تو با کشتن آدم نمیدیده است، اشتهاش نمی اومده است. پیش از او که طعام چاش بخره عبید کنه، می فرموده است یک دو مجرم می آوردن در پیشش گردن می زدین، بعد طعامش می خورده است. حسن بصری را صدا کرد. امام حسن بصری یک جوان مردی قامت بلند بسیار زیبا بود است، بسیار صورت زیبا و وقار بزرگ داشت. خیراتش کرد، واهمه کرده که میکشمت فلان و بسمدان. امام حسن حتی میجش هم نخورد. گفت گوش کن، بین تو و آدم علیه السلام چند پشت گذشتگی های؟ از تو تا زمان آدم علیه السلام چقدر آدم گذشته است؟ حجاج گفت بشمار، عددشون خدا میدونم. یه وقتش سرش داد که ایشی میگه. دیگه در دهشت غلطید، نگران شد. ایچی سوال بود. دیگه نه لام گفته تونست نه میم. امام حسن بصری به همو وقار، به همو آبرو، به همو عزت از در خارج شد. دیگه یکم سخنش نگفت به امام حسن بصری.
اینا با یک کلمه گفت. زیرا امام حسن از خدا میترسه، از خدا کی ترسیدی دیگه پروایی کی داری؟ مقصد تو مرا مردن میترسونی؟ هم عاقبت میمریم، هممون عاقبت به سوی خدا میریم. مسلمانو از تا زمان آدم علیه السلام چقدر شخص گذشته است؟ گفت به شمار. گفت حالی کجا دن؟ تمام دیگه شخص شید. حجاج ابن یوسف. انا میگه باید ما و شما هم خدا همیشه در قلب باشه، خدا همیشه در زبان ما باشه، همیشه با ذکر به یاد خدا باشیم. انشالله در این صورت خداوند متعال هر کجایی که رفتیم همراهمون است، هر کجایی که هر عملی که دست زدیم انشالله پروردگار دستگیری ما و شما است. متاسفانه حدیث تا آخر شرح داده نتونستم. انشالله هفته آینده از همه جایی که صحبت قطع کردیم صحبت مون دوام میتیم. بعد درباره حدیث های حسن لغیره، این حسنی که ما گفتیم حسن لنفسه، بعد حدیث ضعیف انشالله صحبت میکنیم. اگر ما شاید بعضیا گیله کنن که چرا همش یک بار نمیکنیم نمیگوی، ما راستی تجربه کردیم که بسیاری مردم خواب میبره. اگر صحبت بسیار علمی شوه مردم خواب میبره، برای اون که همه خلق خواب نبره شرح توضیح داده همون مسئله هایی را که بسیار مهم هستند کوشش میکنیم که به شما پیشنهاد کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. که خداوند از جمیع بلا و آفات نگهبانش باشه و سالم و غانم با آبرو و عزت با سری بلند جیبی پر بازگشتن براش نصیب روزی گردانند. در حق برادر ما غیرت جان یک برادری محب داریم، دعا میکنیم خداوند سعادت دارین نصیب روزیش بگردانند. در حق برادر ما عادل جان که خداوند از جمیع بلا و آفات نگهبانش باشه و فرزنداش هم مثل خودش محب بزرگ بسازه. در حق برادر ما حاجی عبدالله پروردگار به نامش موافق زندگی کنه همیشه و خداوند فرزنداش هم مثل خودش بزرگ کنه. در حق برادر ما حاجی سفر و دیگر برادرایی که طلب دعا دارن دعا میکنیم که خداوند در این روز شریف که سید الایام است، در این ساعت که ساعت اجابت دعا هاست، خداوند از جمیع بلا و آفات نگهبانشو باشد، در کسب و کار و زندگیشو برکات عطا کند، جمیع مراد و مقصوداشون حاصل گرداند. پروردگار رو به فرزند و فرزندان صالح عطا کن. خداوند و قرضدارا را از قرض خلاص کن. پروردگار رو و محبوسان آزادی کامل و عاجل نصیب روزی گردان. خداوند و مستمندان و کسانی را که امروز احتیاج دارند بعضی مشکلات اقتصادی به سرش اومده است از این مشکلات رها کن. رزق روزی بندگان مؤمن خویش را فراخ و وسع گردان. ارواح گذشته های ما را شاد و مسرور و خوشنود و راضی گردان. طاعات و عبادات ما را با وجود آنکه پرنقصان هست خود ما پرنقصان هستیم خداوند و به درگاهت قبول و مقبول گردان و توشه آخرت ما ساز. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین.